اولا من در ایران که کار میکردم دو جور کار میکردم. یه نوع کار میکردم برای مطبوعات، یه نوع کار میکردم و عامه مردم، یه نوع کار میکردم که خب خیلی روشنفکرانه بود. و تو ایران منم مسخره میکردن، میگفتن تو باز تکلیف تو روشن کنی و یا اینجوری و یا اونجوری. اینا بعد وقتی که رفتن آلمان گفتن خب این یک مزیته، یک تواناییه. ولی من میگم که خلاقیت پشت همه این آثار هست و همین خودش جالبه که آدم بتونه این همه کارهای متفاوت بکنه. چرا نکنه وقتی میتونه انجام بده؟ و اون داستان نقاشی که خب به هر حال من نقاش هستم و دوست دارم و تا نقاش نباشی اصلا نمیتونی کاریکاتوریست باشی. نقاشی نمیتونه دور از کار من باشه، رنگ نمیتونه دور از کار من باشه، چون من همه اینا رو خوندم و یاد گرفتم و تو ذهنم بوده. یا مثلا عکاسی، فیلمسازی، انیمیشن که با پسرم در واقع رامین 20 تا فیلم انیمیشن درست کردیم. همه این کارا رو خوب انجام دادم. مینیاتورهای سیاه که کتابش در اومد، من تو اون آیندگان ادبی اینا رو چاپ کردم که اینا علیه سانسوری بود که اون موقع به روزنامه نگارا می آوردن و من با این کارم در واقع 2 بار رفتم سوال جواب و یکیشون پرسید که آقا چیکار کرده، بعد یکیشون گفتش که داره ادای عبید رو در میاره، عبید زاکانی. چون کاریکاتورهای منم واقعا همینطور بود، یعنی معنای نهفته پیش داشت که خیلی ها نمیفهمیدن و خیلی هم به هر حال اونو درک میکردن میفهمن، یعنی به قول معروف سمبولیسم کار کردن. این شوروی سابق بود، اون موقع هم کاریکاتورها رو همینطوری بود که سمبولیک میکشیدن و یک جایی هست که من میگم که این هنرمند باید یه جوری تحت فشار باشه و الا اگر راحت باشه اصلا هیچ کار نمیکنه، کاری انجام نمیده یا کاراش خیلی معمولی و سطحی خواهد بود. و همین زور و فشارها و این سانسورها باعث شد که کار ما یه جوری بین روشنفکرها و طبقه روشنفکر جذابیت پیدا کنه و حرفایی هم که به هر حال برای عامه مردم میزدن باز فرق داشت. یعنی اون کاریکاتوری که به عنوان کاریکاتور ژورنالیستی یا ادیتوریال میکشیدم صفحه اول که سبکش اصلا کاملا متفاوت بود با چیزایی که داخل میکشیدم، اونها هم طرفدار داشت. مثلا یکی از افتخارات من این بود که هم شوفر تاکسیه مثلا کار من رو دوست داشت و بهش زنگ میزد تشکر میکرد و تعریف میکرد، و هم استاد دانشگاه آقای مجابی که مقدمه بر این کتاب نوشته آینه تاریخ، یعنی تاریخ ما شما وقتی نگاه میکنی به قبل همش از همین گونه ماجراها بوده. حاکمان اون موقع که یا همینجوری به گذشته که نگاه میکنی اینا یک قدرت یا یک سادیستی داشتن که در واقع این کتاب من نمایشگر اون سادیسم و خونخواری و خونخواهی و شقاوته. ولی خب به تحتیج من الان رسیدم به یه سنی که خب آرومتر شده. من از سفیدی کار به عنوان یک متریال استفاده میکنم، به عنوان یک رنگ استفاده میکنم. سفیدی کار به من یک زیبا و یک خلاصگی خاصی میده که تو تمام کارام تکرار شده. سفیدی کار میتونه آسمون باشه، سفیدی کار میتونه زمین باشه، به هر حال حد و مرزی نداره. یعنی تا اونجایی که به هر حال تا انتهای تابلو یا حد اکثر تابلو هست آدم اونجا رو آسمون میبینه. وقتی شما وسط یک کادر سفید یک خطی میکشید، بالا تبدیل میشه به آسمون و پایین تبدیل میشه به زمین.
وقتی یه خط دیگه میکشید اونجا میشه مثلا دریا. بعدم مسئله سیاه سفید بودن یه حالت نوستالژیک داره، یعنی مثلا خود من یا خیلی افراد هستن که وقتی که فیلم های قدیمی رو میبینن یه لذت خاص میبینن. مثلا فرض کنید مثلا فیلم های چارلی چاپلین رو شما اگه رنگیش رو ببینید واقعا حالتون بد میشه. من ترجیح میدم اون اصالت ها رو نگه دارم، یه جوری اون حس سیاه سفید بودن که در واقع یک نوستالژی هم توش هست به بیننده منتقل بکنم. گاهی وقتم به خاطر اینکه خب کارم رو بفروشم، کارم یه اثر بیشتری داشته باشه، یا مثلا کارم برای یک جای دکوراتیو باشه، از نظر تزیین زیبا باشه، از رنگم استفاده کنم. شخصیت اصلی کار من یک پرسوناژی هست که مثلا فرض کنید عین تنتن، یا مثلا فرض کنید مثل چارلی چاپلین، یا آدمایی هستن که با شکل و قیافه اصلیشون اینا یک سمبولی رو ارائه میدن که اینا در دراز مدت تو ذهن بیننده در واقع جا میگیره. مثلا کاریکاتوریست معروف فرانسوی به نام سمپه اون سمبل خودشو داره و بوسک یا شاوال آدمک‌های خودشونو دارن. و من کاریکاتوریست‌های فرانسه برام همیشه یک ایدئال بودن. دوست داشتم یه آدمک‌هایی داشته باشم مثل آدمک‌های اونا، و من ناخودآگاه هم یک جوری از اینها تأثیر گرفتم. یعنی اون کاراکتر من یه چیزایی از همه این آدمک‌ها داره، از سادگیشون یا فرض کنید مثلا دماغشون که یک شباهتایی مثلا به دماغ کاریکاتوریست فرانسوی به نام بوسک داره، ولی اونا هم به تدریج باز محو شدن و یواش یواش تبدیل شدن به آدمک کامبیز که خیلی ها میگن عمو کامبیز بهش. در واقع این آدمک امضای من هم هست، یعنی اگر یک روزی امضای من پای طرحی نباشه، وقتی مردم این آدمک رو میبینن میگن این مال کامبیزه. یه آدم در واقع مثل یه هنرپیشه میمونه. وقتی هنرپیشه یه تئاتری رو بازی میکنه یا یه فیلمی رو بازی میکنه، همیشه اون رول رو بازی نمیکنه، این رولاش فرق میکنه، سناریوهاشو در واقع من مینویسم، اون آدمک هنرپیشه منه. من در واقع کارگردان اون فیلمی هستم که روی کاغذ انجام میشه. یعنی تمام اون داستانی که آدم میبینه روی یک پرده سینما به جای سلولوید روی کاغذ اجرا میشه و با خیلی هزینه کم، خیلی خلاصه کریستالیزه شده، ساده شده. و این خب برای یک آرتیست یا برای یک بیننده آگاه یه ایدئاله که شما بتونید با کمترین حرف به اندازه یک کتاب، یک مقاله حرف بزنید. چون معمولا کتاب اینجوری شما باید اولش رو بخونید برسید تا آخرش کلی وقت صرف کنید تا به نتیجه برسید. شما در همون لحظه میتونید اون نتیجه رو ببینید، ولی این یک چند لحظه اتفاق میفته و این یک موهبتیه که خدا به من داده و من عاشقانه دوستش دارم و براش زحمت کشیدم، براش کار میکنم، مراقبت میکنم از این آدمک، از این خطها و لذت میبرم. یک مقداری با روحیات خودم در واقع اون آدمک نزدیکه، خیلی مهربونه، خیلی به دیگران کمک میکنه، در خیلی جاها مسائل بین المللی رو روش انگشت میذارم و سعی میکنم تا زمانی که زنده هستم سراغ بهتریناش برم.